سلام دوستای عزیز، به آشپزخونه کوچک من خوش اومدید. امروز میخوایم یکی از لذیذترین غذاهای سنتی ایرانی رو درست کنیم. اون هم چیزی نمیتونه باشه جز کباب کوبیده. کباب کوبیده برای من اینطوری شد، یاد گرفتم چجوری درست کنم به خاطر دوران کووید. ما قبل از اون همش بیرون غذا میخوردیم، مسلما بچه ها کباب خیلی دوست داشتن و خودمونم بیشتر. این باعث میشد که خیلی بیرون میرفتیم، ولی دوره کووید دیگه نتونستیم و من تصمیم گرفتم که تو خونه انقدر درست بکنم با رسیپی هایی که پیدا میکردم تا بالاخره فکر میکنم خیلی خوب شده الان. حالا میخوام اونجوری که خودم درست میکنم به شما بگم که درست کنید و لذت ببرید. من نسبت گوشت رو 2:1 میگیرم، یعنی گوشت گوساله میگیرم 80-20. اینا هر کدوم 1 پونده که من 2 تا از این دارم استفاده میکنم و 1 بسته هم گوشت گوسفندی چرخ شده است که باز اونم دارم میبینم 85 به 15% چربیش. بعضی ها میگن باید چربی بریزید و چربتر باشه و از این حرفا. نه، با همینم برای من به سیخ چسبید و خیلی هم خوب شده بود. برای این 3 بسته گوشت 4 تا پیاز میذارم و البته گوجه برای کنار کباب. برای ادویجات هم شما هیچ چیزی جز فلفل سیاه و نمک احتیاج ندارید. من گوشتا رو با اینکه چرخ شده هستن از بیرون چرخ شده میگیرم، ولی خودم 2 بار چرخشون میکنم و اگر امکان داشته باشه حتی 3 بار چرخ میکنم. پیازها رو اول رنده میکنم و برای اینکه مطمئن بشم آبش گرفته میشه از این پارچه های توری، از این صافیا به قول خودمون، با این مکشور میکنم که همه آبش گرفته شده و آبش رو نگه میدارم برای موقعی که به سیخ میزنیم. و دور سوم که گوشت رو چرخ میکنم اون به قول خودمون تفاله پیاز رو قاطی گوشت میکنیم و حسابی باید ورز بدیم و ادویجات هم فقط نمک و فلفل سیاه لازمه، هیچ چیز دیگه شما لازم ندارید. برای بعد از اینکه کبابتون آماده میشه میتونید یکم کره و زعفرون گرم کنید و آب کنید، زعفرون آب شده قاطی کنید و با براش بزنید روی کبابتون برای خوش رنگ‌تر شدن و به ذائقه خودتون. حالا بریم که شروع کنیم. پیازها رو برای رنده کردن آماده میکنم. خب همونجور که میبینید پیازها رو پوست کندم. به همین ترتیب دمش رو میذارم بمونه به خاطر اینکه مثل دستگیره عمل میکنه که دست خودمون رو رنده نمیکنیم. خب اینم کاربرد دم پیاز برای اینکه راحت بتونید نگرش دارید و رندش کنید که حروم نشه. به همین ترتیب آب پیاز رو میگیریم. بار اولش تموم شد و من برای اینکه چنگش بزنم دستکش دست کردم. پیاز و با گوشت رو یه ذره مخلوط میکنیم، ولی خیلی نمیخواد چیز کنید چون وقتی 2 بار دیگه چرخ کنیم خودشون همه قاطی میشه به هم دیگه. ببینید وقتی پیاز رو قاطی کردیم اینجا قشنگ خودشون نشون میده، ولی وقتی چرخ میکنیم دیگه اصلا هیچی بافت پیاز شما نمیبینید، همش قاطی میشه. برای همین خیلی نگران هم زدن اینجا نباشید.
خب دوستان عزیز، همونجور که گفته بودم این گوشت 3 بار چرخ شد، پیازم باهاش چرخ شد بعد از که رنده شده بود و آبش گرفته شده بود که همونطور گفتم آبش رو نگه می‌دارین. و برای ادویه همونجور که باز قبلا اشاره کردم، من 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه میریزم و 2 قاشق چایخوری هم نمک میریزم. برای ما اندازه نمکش و فلفلش این اندازه کافیه. حالا بازم بسته به ذائقه شما اگر دوست دارین شورتر باشه، خوش نمک باشه، میتونید نمک بیشتر بریزید، یا تندتر باشه میتونید فلفل بیشتر بریزید. من اینو هم میزنم روشو با سلفون میپوشونم و میذارم توی یخچال باشه تا برای فردا درستش بکنیم. بافت گوشت اصلا چسبنده شده دیگه، راحت به سیخ میچسبه. البته ناگفته نمونه یه نکته دیگه این که من سیخامو الان توی فریزر گذاشتم هستش تا فردا که میخوایم اینا رو سیخ بزنیم حتما باید سیخ یخ باشه، خنک باشه و گوشتم باید توی یخچال باشه. یعنی به نظر من یه شب باید بمونه و برای فردا کباب بشه. و یه نکته دیگه این که هم زدن، این ورز دادنش خیلی مهمه. هرچی بیشتر شما هم بزنید و ورزش بدین بهتر به سیخ میچسبه. بافت گوشت کاملا کشی شده، کش میاد و بسیار به نظر من این اصلا امکان نداره که از سیخ بیفته. در کنار شما میتونید به سلیقه خودتون اگر دوست دارید گوجه که 100% همه میذارن، ولی فلفل یا پیاز یا هر چیز دیگه سبزیجات دوست دارید میتونید کنار سیخ بکشید و کباب کنید و حتما با پلوی ایرانی نوش جان کنید. من اینو حدود 10 دقیقه ورزش دادم و الان میخوام با سلفون روشو بکشم بذارمش توی یخچال استراحت کنه تا فردا که انشالله به خدمتش برسیم. من سعی میکنم کامل دورش رو کاور کنم چون گوشت در معرض هوا رنگش خیلی تغییر میکنه. من میخوام تا جایی که ممکن هستش کمتر رنگش تغییر کنه. به همین ترتیب میذارمش توی یخچال. این گوشت دیشب توی یخچال بوده، الان من درش آوردم با آب پیاز یه تیکه انقدی برمیدارم، اینجوری یه ذره رولش میکنم، دستمو کردم تو آب پیاز دارم میمالم به گوشت. من کباب پز حرفه‌ای نیستم، این مدلیه که درست میکنم. حالا شاید اون شکل کباب حرفه‌ای بیرون رو نداشته باشه ولی ما خوردیم مزش همون بوده و شاید چه بسا خوشمزه تر. اینو سعی می‌کنید به همین ترتیب میچسبونین، بالاشو قفل میکنید و همینطور پایین و بعد دیگه یه ذره با انگشت اثر میذارید روش. این به این شکل مساوی میکنین همه اندازه کل سیخو. من سعی کردم به این شکل درش بیارم، ببینید نمیفته و همه چی لوکس نورمال. حالا بازم روی که آتیش هست بهتون نشون میدم، ببینید خیلی هم سریع آماده میشه. همینجوری که میبینین دو طرفش باید قفل بشه. میبینید مثل شبیه کباب بیرون نیستش ولی خب خیلی شبیشه. دقیقاً اون نیست ولی شبیشه. و همینجوری ببینید مطمئن بشید این بالاها قفل میشه برای اینکه اگر نچسبه اینجاها کبابتون میریزه پایین. زغالمونم داغ شده، من اینو میریزمش
تو و پخشش میکنم. خیلی مواظب باشین، داغه. خب اینو همینجوری تون تون باد میزنین. ببینین که زغالتون باید همینجوری قشنگ قرمز قرمز بشه و بعدش کبابا رو سریع میذاریم روش و وقتی هم که گذاشتیم حتما باید تون تون بچرخونیمش، وگرنه یه طرفش گرم بشه ممکنه بریزه پایین. شما باید مطمئن بشین که سریع گرما به همه جا زیر و روش میرسه. میبینید تا گوشت تغییر رنگ میده باید سریع برش گردونید، تون تون یه چند بار بچرخونید که مطمئن بشید چسبیده. خب همینجوری باید تون تون اینا رو بچرخونید. و دیگه شروع کرده به تغییر رنگ دادن به همین شکلی که میبینید کبابمون داره آماده میشه. میبینید داره به جلز ولز میفته، به قول کبابیای ایران اشکش که در بیاد دیگه بادم نمیخوام بزنید. درست کنید و لذت ببرین. گوجه رو میذارم کنارش چون گوجه خیلی زود کباب میشه، برای همین من دیرتر گذاشتم. به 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 به، ببینید کاش که اینجا بودین، بوشم حس میکردین، بعد میدونستین که چقدر خوشمزه خواهد بود. خب دوستان عزیز، همونجوری که میبینین کباب آماده است. من دیگه میخوام ببرمش توی ظرفی که میخوام سرو کنم. به این ترتیب همونجور که گفتم میتونید اگه دوست داشتین کره و زعفرون بمالین روش، کره آب شده و زعفرون. اگرم نه که خودش خیلی خوشمزه است. ما با برنج امروز سروش میکنیم. گوجرم کباب کردیم کنارش و فقط میخوام شما بافت کباب رو ببینید، قشنگ خیلی پفکی آبدار و به اندازه کافی چرب هستش. اصلا احتیاج نیست به اینکه بعضیا میگن نمیدونم جوش شیرین بزنید، نون خوش بزنید، چربی رو نمیدونم 80% بکنید. اصلا اینطوری نیست. من همونجور که گفتم گوشت گوساله و گوشت گوسفندم 1585 بود نسبت چربیش و نسبت خود گوشتم 2:1 بود، یعنی 2 تا گوساله بود 1 دونه گوسفند. فقط 3 بار چرخ شد و پیاز و نمک و فلفل. شما هیچ چیز دیگه احتیاج ندارید بهش بزنید. و ببینید این کباب چقدر نرمه، چقدر پفکیه، چقدر آب داره. عالی. درست کنید، لذت ببرید. و من به جای همتون یه لقمه الان اینجا میخورم چون واقعا بوش داره منو میکشه. خیلی خوشمزه است. خیلی خوشمزه است. بازم به پیج من سر بزنید.